سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی گلکسی A23 رو با هم بررسی بکنیم. سری A گوشی‌های متنوعی داره که ممکنه خریدن یه گوشی از این سری کار ساده‌ای باشه. ببینید اونی که به بودجهتون میخوره رو انتخاب بکنید. اما همه ماجرا این نیست. ممکنه که یه گوشی به بودجهتون بخوره اما خب خیلی انتخاب خوبی نباشه. امروز قراره که به این گوشی بپردازیم و ببینیم که آیا ارزش خرید داره یا نه. قیمتش در زمانی که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم 5,200,000 تومان. البته این نسخه‌ای که اینجا دست منه 128 گیگابایت حافظه‌شه و رم 4 گیگابایتی داره. توی همین بازه قیمتی خب دو تا انتخاب دیگه هم به نظر من میتونید داشته باشین. یکی گوشی پوکو M4 پرو و اون یکی هم گوشی ردمی نوت 11 که هر دوی اونها رو جداگونه بررسی کردم. میتونید به ویدیوهاشون مراجعه بکنید ببینید که کدوم یکی میتونه انتخاب بهتری برای شما باشه. خب از طراحی گوشی گلکسی A23 شروع میکنم که همونطور که میدونید خیلی شبیه بقیه گوشی‌های سری A. من یه استوری ازش گذاشتم و خب آدما میتونستن بیان رأی بدن که به نظرشون اون عکس کدوم گوشیه. بیشترین رأی گوشی A33 آورد، بعد گوشی A53، بعد A73، آخر A23. انقدر به هم شبیهن که واقعا تشخیص دادن اینکه اون گوشی چه مدلیه کار خیلی سختیه. یه تفاوتی که همون ابتدای ماجرا ممکنه بهش بر بخورید این پنل پشتیشه که خب جنسش که پلاستیکیه، ولی توی گوشی گلکسی A23 پلاستیک براق استفاده شده، ولی خب در این حال خیلی خوش‌دست و مثل گوشی گلکسی A13 خیلی مستعد خراشیده شدن و این ماجراها نیستش. بنابراین تا مدتی خیالتون راحته که خیلی سریع آسیب نمیبینه، ولی خب پیشنهاد میکنم که حتما از یه کیس استفاده بکنید. سمت راست سنسور اثر انگشت رو داریم که سرعتش نسبتا خوبه، ولی اون صدای آنلاک شدن رو یه مقدار با تأخیر میشنویم، نمیدونم چرا. دکمه برای کم و زیاد کردن صدا رو داریم. سمت چپ هم یه درگاه داریم که میتونید 2 تا سیم کارت و یه دونه مموری میکرو SD رو همزمان استفاده بکنید. پایین گوشی پورت USB Type C رو داریم به همراه جک 3.5 میلیمتری و خب اسپیکری که توی این گوشی استفاده شده متاسفانه به صورت مونوه. بلندی صدای قابل قبولی داره، ولی خب اینی که مونوه ممکنه که بعضی جاها اذیتتون بکنه. توی پنل پشتیش ماژول دوربین 4گانر داریم که در مورد کیفیتشون قرار کامل بهتون توضیح بدم و البته یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی که سامسونگ برای این گوشی در نظر گرفته و واقعا باتری خوبیه، یعنی 2 روز کامل میتونید روش حساب باز بکنید اگر خیلی زیاد از گوشی کار نکشید. با یه شارژر 15 واتی عرضه میشه که توی 1 ساعت و 40 دقیقه 45 دقیقه میتونید گوشی رو فول شارژ بکنید. خبر خوب اینه که اگه دوست دارید که گوشیتون سریعتر شارژ بشه این امکان وجود داره که گوشی گلکسی A23 رو با یه شارژر 25 واتی شارژ بکنید، اما خودتون باید به صورت جداگونه برید و اون شارژر رو تهیه بکنید. خب در مورد عملکرد این گوشی باید بهتون بگم که چیپست اسنپدراگون 680 توی اون استفاده شده که چیپست 6 نانومتریه و بیشتر از اینکه بخواد توان پردازشی خیلی فوق العاده ای رو بهتون عرضه بکنه توی این بازه قیمتی یه چیپست پاور افیشنت، یه چیپستی که مصرف باتری بهینه‌ای رو داره. بنابراین خیلی انتظارات توان پردازشی فوق العاده رو ازش نداشته باشین. مثلا میتونید بازی‌های لایت رو باهاش پیش ببرید، اما ممکنه که توی بازی سنگین یه مقدار اذیتتون بکنه، ولی کارهای روزانه و اپلیکیشن‌های نرمال رو به راحتی میتونید باهاش اجرا بکنید. با اندروید 12 عرضه میشه و رابط کاربری دوست داشتنی وان یو آی 4.1 سامسونگ که به صورت پیش‌فرض روش وجود داره و میتونید ازش استفاده بکنید. خب درباره صفحه نمایش این گوشی باید بهتون بگم که سامسونگ تصمیمات عجیبی رو در مورد گوشی گلکسی A23 گرفته. توی گوشی گلکسی A22 یه پنل امولد رو داشتیم که رزولوشن HD رو داشت، ولی اینجا به جای یه پنل امولد اومده از یه پنل PLS LCD استفاده کرده که اون قدرت رنگی پنل OLED رو قطعا نداره، ولی خب از اون ور ماجرا رزولوشنش از HD به فول HD ارتقا پیدا کرده، فول HD پلاس، که میتونه همه اون تصاویر و متونای ماجراها شارپ تر باشه توی این گوشی. رفرش ریت 90 هرتزی داره، این کمک میکنه که خیلی در واقع تجربه نرم و روونی رو موقع کار کردن با این گوشی داشته باشید. ولی خب یه اتفاق منفی دیگه هم افتاده، نسبتا منفی، و اون اینکه روشنایی صفحه نمایشش نسبت به گوشی گلکسی A22 از حدود 600 نیت به 450 نیت کاهش پیدا کرده که ممکنه که توی فضاهای خارجی یه مقدار کار کردن با گوشی سخت‌تر باشه.
خب میپردازم به دوربینای این گوشی و باید بهتون بگم که تجربه عکاسی به گوشی گلکسی A23 به شدت شبیه تجربه عکاسی به گوشی گلکسی A13 تقریبا سخت افزار مشابهی رو هم دارن و هر دوی اونها دوربین اصلی 50 مگاپیکسلی دارن که خب دوربین خوبیه، میتونید عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید. یکی از جاهایی که این گوشی با گوشی A13 متفاوته اینه که امکان عکاسی با حالت نایت مود رو بهتون میده گوشی گلکسی A23، ولی خیلی تفاوت آنچنانی رو نداره وقتی که با حالت نورمال توی نور کم عکاسی میکنید یا با حالت نایت مود عکاسی میکنید. یه مقدار فقط سچوریشن یا اون غنای رنگی عکس رو افزایش میده، ولی من خیلی جزئیات بالاتری رو توی عکس ها ندیدم. دوربین دوم یه دوربین اولترا واید 5 مگاپیکسلیه که اونم خیلی نباید انتظار سطح جزئیات بالا رو ازش داشته باشید، ولی خب کارتون رو راه میندازه و وقتی که به دوربین اولترا واید نیاز دارید میتونید باهاش عکاسی بکنید. دوربین سوم یه دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلیه که خب میتونید به سوژه ها نزدیکتر بشید، ولی خیلی کیفیتش چنگی به دل نمیزنه. یه دوربین هم برای تشخیص عمق وجود داره که کمک میکنه بتونید بک‌گراند سوژه رو محو بکنید که کیفیت نسبتا خوبی رو در اختیارتون قرار میده. یه دوربین سلفی 8 مگاپیکسلی رو داریم که توی این کلاس قیمتی به نظرم جزو خوباست. رنگای طبیعی رو بهتون ارائه میکنه و خیلی بیوتیفیکیشن یا زیبایی خاصی رو هم روی عکس‌ها اعمال نمیکنه. و البته میتونید با این گوشی با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری بکنید که خوشبختانه OIS هم توی اون وجود داره، بنابراین کمک میکنه که لرزش توی ویدیوهاتون خیلی کمتر بشه. خب میپردازم به سوالاتی که در مورد گوشی گلکسی A23 وجود داره. سوال اول اینه که آیا گوشی گلکسی A33 میتونه انتخاب بهتری باشه؟ اگر توی این بازه قیمتی میخواید هزینه بکنید و نمیخواید برید سراغ برندهای دیگه، قطعاً گوشی گلکسی A33 انتخاب بهتریه. چیپست بهتری رو داره، صفحه نمایش بهتری رو داره، دوربینای بهتری رو داره، بدنه بهتری داره که حتی تا حدی در مقابل آب و گرد و غبار هم مقاومت داره که من اون رو خیلی زیاد پیشنهاد میکنم. سوال دوم اینه که بین این گوشی و گوشی سامسونگ گلکسی M32 5G کدومی که رو انتخاب میکنید؟ M32 5G چیپست بهتری رو داره ولی گوشی گلکسی A23 صفحه نمایش بهتری رو داره. بین اینا من هیچ کدوم رو انتخاب نمیکنم، ترجیح میدم که برم سراغ گوشی M32 4G که صفحه نمایش AMOLED داره که تا 800 نیت هم روشناییش افزایش پیدا میکنه. سوال سوم اینه که آیا به نظرت ارزش این رو داره که به جای گوشی گلکسی A13 بیشتر هزینه بکنیم و گوشی گلکسی A23 رو بگیریم؟ خب خیلی با هم متفاوت نیستن، اما دو تا دلیل ممکنه که باعث بشه که شما یه همچین کاری رو انجام بدید. یکی این که ساخت بهتری رو داره و دلیل دوم هم میتونه این باشه که خیلی چیپست با مصرف باتری پایینی رو داره این گوشی و خیلی دیر دشارژ میشه. البته که میتونید با سرعت بالاتری هم باتریش رو شارژ بکنید. به جز این دوتا دلیل خاص دیگه ای رو نمیبینم که بخواید بیشتر هزینه بکنید و برید سراغ این گوشی. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی گلکسی A23 خیلی گوشی معمولیه به نظر من و بیشتر اونو به کسایی پیشنهاد میکنم که خیلی باتری براشون اهمیت ویژه‌ای رو داره. به جز این موضوع پیشنهاد میکنم که اگر میتونید یه مقدار بیشتر هزینه بکنید برید سمت گوشی گلکسی A33 که از هر نظر انتخاب بهتری. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. خیلی ممنونم که اون رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو به کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.